سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ ویدیوهای قبل رو اگه دیده باشین ما تو پودمان 4 هستیم، در مورد دما و گرما صحبت کردیم، راجع به تغییرات دما و تبدیل واحدهای دما حرف زدیم. امروز بچه‌ها میخوایم راجع به انبساط صحبت کنیم. شما میدونید هر جسمی که بهش گرما داده بشه و گرم بشه حجمش زیاد میشه، طولش زیاد میشه، مساحتش زیاد میشه و به طور کلی انبساط پیدا میکنه. پس نتیجه گرما دادن به یه جسمی همیشه انبساطه. انواع انبساط ها رو بچه‌ها بر حسب اینکه ماده ما چه مدلیه، یعنی چه فرمی داره، چه شکلی داره، حالا طولش نسبت به ابعاد دیگرش بیشتره، مساحت بزرگی داره یا حجمش، میتونه انواع انبساط طولی یا اسم دیگه بچه‌ها انبساط طولی خطی هم هست. اگه یه جایی اینو شنیدین بدونین این دوتا یک معنا رو دارن. دومی انبساط سطحیه، یعنی اینکه دو بعد از یک جسم داره منبسط میشه و افزایش پیدا میکنه. سومی سه بعدی یا حجمیه بچه‌ها، در واقع سه بعد از یه ماده مثل یه مکعب مستطیل در واقع داره منبسط و افزایش پیدا میکنه حجمش. پس این سطحی اسم دیگهش میتونیم بگیم دو بعدی، حجمی رو بچه‌ها میتونیم بگیم چی؟ سه بعد. حالا بریم شروع کنیم از اولیش. وقتی میگیم انبساط خطی یا انبساط طولی، فرض کنیم بچه‌ها مثل سیمای برقی که در سطح شهر شما دارین مشاهده میکنید که کار انتقال انرژی الکتریکی رو دارن انجام میدن و در این مدل سیم‌ها یا کابل‌ها انقدر طول زیاده که میتونیم از ابعاد دیگرش یعنی سطح مقطع و اینا صرف نظر کنیم. پس اگر یه جسمی مثل یه سیم، مثل یک میله بسیار بلند، یک خطکش بسیار بلند، یا فرض کنید مثلا یه پلی که طول خیلی زیادی داره و بتونید ابعاد دیگر رو نسبت به طولش صرف نظر کنید، در واقع دارید راجع به انبساط طولی یا خطی حرف میزنید. بچه‌ها سه تا کمیت اینجا مهم میشه که شما بتونید محاسبه کنید چقدر یه حالا جسمی که طول زیادی داره چقدر منبسط شده. اولین کمیتی که برای انبساط خطی مهمه مسلما طول اولیه است. یک، طول اولیه. بچه‌ها طول رو معمولا ما با ال نشون میدیم. توی فرمول در واقع کیو مساوی کا آتی دلتا تتا به روی ال که گرمای تلف شده بود، ما اومدیم ال و ضخامت در نظر گرفتیم. اینجا داریم ال و طول میگیم. وقتی اندیسه یک میذاریم ال یک یعنی طول اولیه و واحد بچه‌ها هر طولی معمولا باید چی باشه؟ در سیستم SI باشه، یعنی بر حسب متر باشه. اگه سانتی متر باشه، اگه میلیمتر باشه یا کیلومتر و هر واحد دیگه یادتون نره که اینو تبدیل کنید. دومین عامل مهم بچه‌ها اختلاف دماست. یعنی دمای اولیه و ثانویه جسم بسیار مهم میشه. تتای 1 و تتای 2 که اختلافشون رو همیشه حساب میکنیم، میگیم دلتای تتا میشه تتا 2 منهای تتا 1. اونایی که خوب حواسشون جمع ویدیوها رو خوب دیدن، ویدیوی قبلی که حالا براتون این بالا میذارم و حتما نگاه کنید. بهتون گفتیم که تغییرات دمای سانتیگراد با تغییر دمای کلوین با هم چی بود بچه‌ها؟ برابر بود. یعنی اگر شما توی این فرمول به جای دلتا تتا دلتا تی بذارید هیچ تفاوتی نمیکنه. حالا فرمول رو جلوتر میگم. سومین عامل مهم جنس ماده است. یعنی حالا اون سیم رسانا، اون میله فلزی رسانا چه جنسی داره؟ از جنس مس، آلومینیوم، آهن. اینو بچه‌ها با یه علامتی به نام آلفا نشون میدیم، بهش میگیم ضریب رسانش و واحدش 1/درجه سلسیوسه.
یعنی عکس درجه سانتیگراد. خب حالا این سه کمیت رو میخوایم بذاریم توی فرمولمون. دلتای ال همونطور که میدونید یعنی افزایش طول یا تغییرات طول مساوی هست با چی بچه ها؟ L1 آلفا دلتا تتا، یعنی طول اولیه ضرب در ضریب رسانش که یه عدد ثابت به جنس ماده بستگی داره و تو هر مسئله به شما داده میشه. دوباره اینم مثلا مثل ظرفیت گرمایی ویژه، مثل همه چیزایی دیگه که جدول مخصوص داشت، مثلا توی همون فرمولی که گفتیم برای اتلاف گرما، کا هم برای خودش یه جدول خاص داشت. اینجا حالا برای آلفا هم همینطوری، چون جنس ماده ها متفاوته، برای هر ماده ای ما یه آلفای مخصوص داریم. یعنی اون ماده به ما میگه که چقدر داره این ماده، اون آلفا نشون میده چقدر این ماده داره منبسط میشه، بسته به اینکه چقدر رسانا یا نارسانا باشه. پس افزایش طول من که واحدش متره میشه طول اولیه بر حسب متر آلفا 1 بر درجه سانتیگراد دلتا تتا، یا بچه‌ها دلتا تی هم درجه سانتیگراد یا درجه کلوین. ممکنه اینو بگن 1 بر درجه کلوین که اینم بشه درجه کلوین و با هم ساده بشه. وقتی اینا ساده بشه دوتا واحد اعلام میشه چی؟ متر. همیشه توی فرمول واحدا بچه‌ها در حالت توازنن، یعنی اگر واحد سمت چپ و واحد سمت راست رو ساده کردیم مقایسه کنیم حتما به دو رابطه برابر میرسیم. این شد بچه‌ها فرمول انبساط طولی ما. حالا میخوایم برای این انبساط طولی یه فرمول دیگه هم بگیم، چون بعضی وقتا بعد از اینکه میگه بگو مثلا چقدر ماده منبسط شد، ممکنه بگه طول ثانویه هم چیکار کن؟ پیدا کن. برای پیدا کردن طول ثانویه من یه فرمول میدم، اما آسون ترینش اینه که وقتی دلتا ال رو پیدا کردی بذاری تو فرمول L2 منهای L1. همیشه تغییرات هر کمیتی میشد ثانویه اون منهای اولیه. پس من L2 رو خواستم پیدا کنم، میتونم از فرمول دلتا ال مساوی L2 منهای L1 برم. یا بچه‌ها راه دیگهش اینه که شما این دوتا فرمول رو با هم ترکیب کنید، بگید L2 مساوی هستش با L1 در 1 به علاوه آلفا دلتا تتا یا دلتا تی. این هم میتونه یه فرمول دیگه باشه برای شما که یه دفعه برای شما چی رو به دست میاره بچه‌ها؟ طول ثانویه. ولی معمولا بچه‌ها با این سختشونه کار کنن. من ترجیح همینه، اول دلتا تتا رو یعنی دلتا ال رو پیدا کنید بذارید تو این فرمول. این خیلی آسان‌تر و راحت‌تره و برای شما ریسک اشتباه رو کم میکنه. خب حالا میبینین همونطور که روی تخته من نوشتم، یه مثال از این حل کنید که درس رو بهتر یاد بگیریم و کاملا جا بیفته واسه‌تون که ببینین چجوری این مسئله ها حل میشه. مثل همیشه کاری که میکنیم اول سوال رو میخونیم، داده ها رو می‌نویسیم. میگه میله‌ای به طول 10 سانتی متر. ببینید نمیگه طول اولیه 10 سانتی متره، ولی شما مسلما وقتی سوال رو میخونی میفهمی که قبل از افزایش دما حتما طول شما بوده طول اولیه 10 سانتی متر. حواسم باشه که من همیشه واحد طولم گفتم بچه‌ها چی باید باشه؟ متر. یعنی این عدد رو به 100 تقسیم میکنم میشه 1/10 متر. این طول اولیه. میگه از دمای 2 رسوندیم به دمای 32. دوباره کلمه از میدونیم، قبلا هم بهتون گفتیم از 2 درجه سانتیگراد به اونی که بعد از کلمه از میاد 1، اونی که بعد از کلمه ب میاد تتای 2. 32 میگه هم افزایش طول رو برام پیدا کن و هم طول ثانویه. هر دوشو بچه‌ها تو این مسئله از ما خواسته. خب برای اینکه من افزایش طول رو پیدا کنم بچه‌ها میخوام از این فرمول برم. گفتم ترجیح من اینه که
این فرمول رو کمتر استفاده کنم، شاید یه کمی برای من سخت‌تر باشه استفاده از این فرمول. میام میذارم توی این دلتا ال که پیدا کردم، از دلتا ال مساوی ال2 منهای ال1 ال2 رو به دست میارم. خب ببینید چی کار میکنیم. میایم اینجا مینویسیم اول که این دوتا رو از هم کم کنیم، دلتای تتا، تتای ثانویه منهای اولیه، اختلاف دما میشه 32 منهای 2، از هم که کم کنیم میشه 30 درجه سانتیگراد اختلاف دما. حالا من میخوام اختلاف طولم پیدا کنم. همینجا که فرمول رو دارم میبینم جاگذاری میکنم. ال1 من بچه‌ها شد 1/10 ضرب در آلفا رو به هم داده. ببینید خود مسئله آلفا رو به شما چیکار کرده؟ داده. 2 ضرب در 10 به توان -5 میذارم، ضرب میکنیم. اختلاف دما شد 30. اینا همه باید در هم چی بشه؟ ضرب بشه. 1/10 در 30 ضرب بشه حاصلش میشه 3. 3 ضرب در 2 بشه میشه 6 ضرب در 10 به توان -5. کافیه بذارمش توی این تا ال2 هم پیدا بشه. 6 ضرب در 10 به توان -5. ال2 ال1 هم چقدر بود؟ 1/10. پس در نتیجه ال2 مساوی میشه با 6 ضرب در 10 به توان -5 به علاوه 1/10. واحد اینم بچه‌ها متره و این میشه طول ثانویه‌مون. امیدوارم که این مسئله رو بنویسید، حلش کنید. بچه‌ها خیلی خوبه که ویدیوها رو نگاه میکنید و استفاده میکنید، اما اگر حل نکنید خودتون رو و به نگاه کردن خالی اکتفا کنید، اون نتیجه که باید رو نمیگیرید. حتما خودتون مسئله ها رو بنویسید. دروسی مثل ریاضی و فیزیک رو تا خودتون تمرین حل نکنید، چک نکنید، بعد از حل ما چک کنید ببینین جواباتون درست هست یا نه. در این صورتی که خوب یاد میگیرید. اگه این کار نکنید اون نتیجه لازم رو نمیگیرید. از اینکه ویدیو رو نگاه کردین و لایک و کامنت و سابسکرایب زدین ممنونم. خدا نگهدار. خسته نباشین.